سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. آرزوی حال خوب و روز خوبی رو برای همه شما دارم. بریم برای بافتن رج 105 از ماندالای همیشه بهار. ببینید، برای شروع این رج من میام یکی از دلهای بافتنیم رو در نظر میگیرم. وسط ضلعم یک بافت نیم دایره ای دارم. بعد از این بافت نیم دایره میام نخم رو متصل میکنم، بافت رو ادامه میدم تا این گوشه کار و از این گوشه کار باز بافت رو ادامه میدم تا برسه به این نیم دایره‌ای که وسط ضلع بعدی هستش. و قبلش هم بگم که توی این رج یه مقدار نیاز هستش که دقتتون رو بالاتر ببرید. تعداد پایه ها خیلی دقیق هستش و خیلی مهم هستش. اگر این رج تعداد پایه هاتون رو درست ببافید، دیگه 7-8 رج آینده خیلی ساده میشه کار بافت. اما اگر اینجا مشکلی پیش بیاد، احتمالاً توی چند رج آینده دیگه مدام براتون تولید دردسر میکنه. خب بریم سراغ بافت. دوستان، برای این که کار بافت براتون ساده تر بشه، من میخوام از مارکر استفاده بکنم و چند تا نقطه رو علامت گذاری بکنم. ببین، یک قسمتی هستش که این دوتا بافت به هم دیگه متصل شدن. حالا اینجا رو مارکر میزنم. البته اینجا خیلی هم نیازی نبود چون رنگ بافت من متفاوت هستش. و بعد میام قسمتی که این دوتا بافت به هم دیگه متصل شدن رو علامت میزنم و بعد میام قسمتی رو که این دوتا بافت به هم دیگه متصل شدن رو علامت میزنم. اگر که بافت ما درست باشه، قاعدتاً باید اینجا من 13 تا پایه داشته باشم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 تا پایه. و توی این بخش قاعدتاً باید 16 تا پایه داشته باشم. 1 2 3 4 5. ببینید من گندمی ها رو میشمارم. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 تا پایه هم اینجا دارم. یک وقتایی ما پایه‌هامون رو میشماریم، میبینیم که تعداد پایه‌های ما کم هستش. دوستان، یه دلیلش ممکنه این باشه که بافت ما، ببینید توی این قسمت‌ها یه مقدار تو هم رفته. میام بافت رو با دست فاصله میدم، پایه‌هام خودشون رو مشخص میکنن. اما یه وقتایی نه، من دارم پایه‌هام رو درست میشمارم و واقعا اینجا پایه کم دارم. خب این احتمالش این هستش که یک جای کار ما بافت رو اشتباه انجام دادیم که حالا توی شکل کلی خودش رو نشون نداده ولی توی پایه ها داره مشخص میکنه. خب حالا من چی کار کنم؟ اولش بگم که بهتره این اتفاق نیفته و تعداد پایه هاتون درست باشه. اما اومدیم و حالا این اتفاق افتاد. دوستان، این بافت سنگینی هستش و خیلی قطعه هم بافته شده. دیگه سخته که ما بیایم دوباره کارو بشکافیم. پس میایم بافتمون رو یه جوری خودمون سر و سامون میدیم، یه جوری بافت رو هندل میکنیم که حالا توضیحش رو میدم. ببینید، من توی این قسمت نیازه که 30 تا پایه داشته باشم و این 30 تا پایه باید دقیق باشه. 13 تا پایه اینجا بود، 16 تا پایه هم اینجا بود، میشه 29 تا پایه. یه پایه هم قبلش میخوام بزنم، بشه 30 تا پایه. میام یه حلقه میزنم روی قلاب. پایه هایی که قراره ببافم پایه متوسط هستش. ببینید، میام قبل از قسمتی رو که علامت گذاری کردم میبافم، یعنی پایه کناریش رو نخ میگیرم روی قلاب و این پایه کوتاه هم پایه متوسط هم رو باید ببافم که مجدد من این کار انجام بدم. حالا میام این قسمتی رو که مارکر گذاشتم اینجا رو رد میکنم، میام پایه های روی این بخش رو میبافم. از اولین پایه هم شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. خب 16 تا پایه من اینجا بافتم. حالا میام باز قسمتی رو که ببینید مارکر زدم رد میکنم، اینجا بافتم رو از سر میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 12 و 13. خب 13 تا پایه اینجا بافتم، 16 تا پایه اینجا بافتم، شد 29 تا. با این یه دونه پایه شد 30 تا. حالا اگر که من اومدم پایه هام رو شمردم و 30 تا پایه نداشتم، دوستان اشکالی نداره. میام این قسمتایی رو که من با مارکر علامت زدم و بافت نمی زدم روشون، خب از روی ناچاری در اصل این قسمت ها رو میتونیم انتخاب کنیم از این 3 تا ببافیم و تعداد پایه هامون رو قبل از این بخش به 30 تا پایه برسونیم. و این که اگر فرضاً یک دونه پایه کم داشتید توصیه میکنم که ببین این وسط رو ببافید، که حالا من با رنگ دیگه علامت گذاری کردم، اما در هر صورت میتونید از این بخش ها استفاده بکنید. خب بریم سراغ ادامه بافت. ببینید میام اینجایی رو که با مارکر علامت گذاشتم رد میکنم، چون من نیازی ندارم دیگه، پایه هام تکمیل هستش، و شروع میکنم از پایه اول بافتن. این پایه اول من گندمیش اینجا هستش. شروع میکنم به بافت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و این هم 16. خب من 16 تا پایه هم اینجا بافتم. 30 تا پایه با 16 تا پایه شد 46 تا پایه. دوستان من تا این گوشه کارم باید 70 تا پایه ببافم. پس 46 تا پایه رو دارم، قاعدتا باید توی این مسیر من 24 تا پایه ببافم. میام وارد این حلقه اولی میشم که اینجا هستش. ببینید پایه اول، دوم و سوم، 3 تا پایه اینجا میزنم. میام حلقه بعدی 4 5 6. میام حلقه بعدی 7 8 9. حلقه بعدی 10 11 12. بعدی 13 14 15 16 17 18 19 20 و 21. خب رسیدم به این گوشه. ببینید این بالای 5 تا پایه که اینجا دارم یه حلقه بود دیگه، حالا اینجا 22 23 و 24. پس تعداد پایه هام الان از این بخش تا این قسمت شد 70 تا دقیق. میام 2 تا دونه زنجیره میزنم که گوشه کارم رو مشخص بکنم و از همین حلقه که ببینید قبلا توش بافت زدم از همینجا شروع میکنم به بافتن، یعنی 3 تا پایه رو بافتم، 2 تا زنجیره رو میزنم و همینجا شروع میکنم به بافتن 3 تا پایه دیگه، 1 و 2 و 3. و میام این قسمت روی حلقه های بعدی هم عین این بافت رو انجام میدم. قاعدتا تا این پایین که برسم، من در از این قسمت بافتم که برسم 24 تا پایه بافتم. اینجا لازمه یه نکته رو توضیح بدم که حالا میام توی ادامه ویدئو میگم. خب من اینجا 24 تا پایم رو بافتم، حالا باید 16 تا پایه رو اینجا بزنم. فقط نکته‌ای که میخوام توضیح بدم این هستش که دوستان تازه کار ممکنه اینجا تعداد پایه ها رو اشتباه بکنن. ببینید دوستان پایه اول 16 تایی اینجا هستش و گندمیش هم این قسمت هستش. ببینید امیدوارم کاملا مشخص باشه. این قسمت هستش، داخل این حلقه منظورم نیست ولی کنارش. حالا مشخص شد. یک پایه رو اینجا میزنم و بعد شروع میکنم بقیه پایه ها رو بافتن. منظورم این بود که حتما این پایه اول رو هم ببافید که تا انتهای این قسمت 16 تا پایه تکمیل بشه. با این 24 تا پایه بشه 40 تا و اینجا هم قراره که 30 تا پایه رو ببافم. خب
من اینجا 16 تا پایه‌ام رو هم بافتم، شد 40 تا پایه دیگه. حالا میام باز شروع میکنم به بافتن 13 تا پایه‌ای که باید توی این بخش داشته باشم. و یه نکته دیگه هم دوست دارم اضافه بکنم و اون این که یه وقتایی ممکنه ما تعداد پایه هامون کم نیاد دوستان، زیاد بیاد. حالا چی کار میکنم؟ اب نداره، باز هم یک پایه رو ندیده میگیرم توی بخشی که فکر میکنم کمتر به بافتم آسیب میزنه. یک پایه رو ندیده میگیرم تا تعداد پایه هام دقیق در بیاد. خب پس من این 30 تا پایه رو میبافم، در اصل 29 تا دیگه، 13 تا اینجا، 16 تا اینجا، میشه 29 تا. میام این قسمت که ببینید متصل شده رو رد میکنم و پایه آخر رو هم اینجا میزنم که 70 تا پایه من تکمیل بشه.